مرگ بر اسرائیل. استحضار داشته باشید همه عزیزانی که در جای جای این آستان مقدس صدای من. با فضل و عنایت پروردگار متعال، با دعای حضرت صاحب زمان به مدد حضرت صاحب الزمان، به زودی شاهد به خاک کشیده شدن شیطان بزرگ و فرزند نامشروعش اسرائیل جنایتکار خواهد بود. حیدر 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 حیدر. حیدر آقا طالب خدا